شگفتا وقتی که بود نمیدیدم، وقتی میخواند نمیشنیدم، وقتی دیدم که نبود، وقتی شنیدم که نخواند. چه غم انگیز است که وقتی چشمه ای سرد و زلال در برابرت می جوشد و می خواند و می نالد تشنه آتش باشی و نه آب. و چشمه که خشکید، چشمه که از آن آتش که تو تشنه آن بودی بخار شد و به هوا رفت و آتش کویر را تافت و در خود گداخت و از زمین آتش رویید و از آسمان بارید، تو تشنه آب گردی و نه تشنه آتش. و بعد عمری گداختن از غم نبودن کسی که تا بود از غم نبودن تو می گداخت.